سلام دوستان، امروز میخوام آموزش یک گل صورتی با مرکز طلایی رو براتون آموزش بدم. برای ساخت به 5 گلبرگ کوچیک و 5 گلبرگ سایز بزرگ نیاز داریم و مرکز که در ادامه براتون نشون میدم. 2 گلبرگ رو روی هم قرار میدیم و اونها رو به این صورت حالت میدیم که گوشه های گلبرگ حالت گل واقعی رو به خودش بگیره. گلبرگ سایز بزرگ رو به اندازه 2 سانت برش میدیم و گلبرگ های سایز کوچیک رو به اندازه 1 سانت و نیم انتهای اونها رو با قیچی برش میزنیم. مطابق تصویر با کمی چسب انتهای گلبرگ ها رو به این صورت حالت میدیم. از یک تکه کاغذ دایره شکل برای بک‌گراند گلمون استفاده میکنیم و گلبرگ ها رو ابتدا 5 سایز بزرگ رو به این صورت روی کاغذ دایره شکل با چسب حرارتی میچسبونیم. پنج گلبرگ سایز کوچیک رو هم به همین صورت در مرکز گلمون با چسب حرارتی میچسبونیم. برای درست کردن مرکز از یک تکه کاغذ که وسطش به این صورت برش داده شده و ارتفاع بیشتری داره و یک تکه کاغذ که به این صورت برش خورده و ارتفاع کمتری داره استفاده می‌کنیم. ابتدا برای مرکز فقط به صورت موازی اونها رو تا میدیم و به این صورت لول می‌کنیم. لایه دوم رو باید به صورت اوریب روی کاغذ بچسبونیم تا حالت پرتری رو به مرکز گلمون بده. به این صورت با چسب حرارتی به صورت اوریب میچسبونیم.
لایه اول رو در وسط قرار میدیم و لایه دوم رو به دور اون میچرخونیم و با چسب محکم. به این صورت با نوک انگشت لایه رویی رو یکم از لایه مرکزی فاصله میدیم تا به این صورت حالت قشنگتری رو به خودش میگیره. آن رو با چسب حرارتی به مرکز گلمون متصل میکنیم.